ای آن که آغاز هر چیزی به نام توست و پایان هر جوینده‌ای در تو آرام میگیرد. پروردگارم، من از تنگنای خودم پناه آوردم به وسعت رحمتت. اگر از فضل تو محرومانم به کدام دست آویزم؟ و اگر نظر لطف تو از من برگرفته شود چه کسی مرا در آغوش میگیرد؟ ای روشنی چشم سالکان، به حقیقت آن نام مقدست که آسمان بر آن ایستاده و زمین از آن روزی میگیرد، در من نگاهی کن چنان که در عاشقان خویش نظر کردی تا از من بنده‌ای بسازی که جز تو نبیند و جز به رضای تو نیندیشد. پروردگارم، با قلبم تنها تو را می پرستم و تنها از تو یاری می جویم.